ببخشید. تو همینی. بعد میگی دوباره بهت برگردم. به هیچ وجه. معذرت خواهی کردم. آدم عصبانی میشه. خب تو هم ازم عصبانی میشی. من میتونم، اما تو حق نداری. من اصلا چه حقی دارم گیتی؟ اینو که کلن بیخیال شو. تو هیچ حقی روی من نداری. حق جاییه که دل آدم اونجا باشه و دل من هیچ وقت خواهان تو نمیشه. ولی من منتظر اون روز میمونم. اون روز هیچ وقت نمیاد. اینو زمان معلوم میکنه. بی ادب، احمق. فردا ازم تعریف میکنی. دیگه دیر وقته، بخواب. अपनी धड़कन को मेरे दिल से जोड़ने वाले, जा तुझे माफ किया दिल को तोड़ने वाले। الان حالت چطوره؟ حال من؟ چطور فهمیدی که حال من خوب نیست؟ دیشب بیدار شدم دیدم توی خواب داری هزیون میگی. آره، فقط یکم تب داشتم. مگه میخوای استراحت کنی استراحت کن. حالا بعد از ظهر میری. نه، اونقدرام حالم بد نیست. تو حاضری؟ प्यार की राह में मुझको छोड़ने वाले, जा तुझे माफ किया, जा तुझे माफ किया दिल को तोड़ने वाले, प्यार की राह सितम है खुदाया क्यों प्यार